والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. همدیران عزیز، سفران گرامی، واجبای محترم، چیزی که می‌بینید ما در نزد مسجد غمامه هستیم. غمامه این مسجد که مسجدهای تاریخی است که در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. چیزی که در خبران می‌آید، در روایت‌ها می‌آید، رسول الله صلی الله علیه و سلم در وقت‌های آخر نماز عید، نماز استسقا در همینجا خواند. نماز عید برای ما شما معلوم است. نماز استسقا هم می‌دونیم. نماز استسقا گفتگیش خاطی می‌آید، پاکی می‌آید. وقتی پاکی می‌آید، بارندگی کم می‌شود. مسلمان‌ها جمع زده چطور می‌کنند؟ بارون طلب کرده، آب طلب کرده، دعا می‌کنند، نماز می‌خوانند. همین نماز چی می‌گویند؟ نماز استسقا می‌گویند. انا آخرین جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم در اینجا سال 631 میلادی نماز عید می‌خواند. نماز عید برای چی نام مسجد غمامه می‌گویند؟ غمامه گفتگیش ابر، ابر. برای این مسجد اون غمامه گفته انتخاب میکنند که وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم با صحابه کرام در این مسجد طلب آب کرد، دعا کردند، مثلا نماز خوندند با مسلمان‌ها سرجم، در همین وقت با سبب اجابه شدن دعای رسول الله صلی الله علیه و سلم ابر اینجا فرو بود، بالا ابر فرو بود. ابر هم جای حجاب کرد، محکم کرد. برای همین این مسجد نمش چشید غمامه شد. بعد در اینجا رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای دعای استسقا، مثلا طلب آب کردن، دعا کردن، نماز خوندن، همچنان یک بارونی با برکت بارید که مردم مسلمان‌ها یا صحابه‌های خرسندی و فراخ چگرش نبود. دیگه توضیح دادم از رضی الله تعالی عنه نفس حرکت کردن برای باید رسول الله صلی الله علیه و سلم در این مسجد نماز عید خوانده هستند و یکی از نمازگاه‌های عید این مسجد است، مسجد حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه. در بعض خبرها می‌آید که رسول الله صلی الله علیه و سلم سال 8 هجری در اینجا نماز عید خوانده. چندم سال؟ 8. در بعض خبرها سال 4 هجری می‌آید. و در اینجا رسول الله صلی الله علیه و سلم ملک حبشستان، پادشاه حبشستان به نام نجاشی، وقتی که مسلمان‌ها اولین حرکت هجرت به طرف حبشستان کردند، الله سبحانه و تعالی در قلب رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌اندازد که شما به همونجا اگر هجرت کنید، هوای چیکار میکنه؟ شما را حمایت میکنه، شما را طرفداری میکنه. مسلمان‌ها اولین بار به همون حبشستان هجرت کردند و پادشاه حبشستان نجاشی مسلمان‌ها در قنات خودش چیکار کردند؟ با اراده الله سبحانه و تعالی حمایت کردند. ایمان مخفی آوردگی بود. فهمیده؟ ایمان آوردگی بود، لیکن ایمانش آشکار نکرده بود. وقتی که این بزرگوار وفات میکنه، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در همین مسجد وفاتش اعلان میکنه، تعزیه اعلان میکنه در همین مسجد و در همینجا رسول الله صلی الله علیه و سلم امام میشوند، صحابه ها صف میکشند، غائبی برای نجاشی چیکار میکنند؟ نماز جنازه میخونند. چقدر که در روایات ها میآید، ای حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم در همین مسجد برای ما چیکار کردند؟ خبر وفات نجاشی اعلان کردند، تعزیه اظهار کردند و گفتند که استغفروا لاخیکم، برای برادرتون طلب استغفار کنید.
ای الله سبحانه و تعالی طلب کنه که الله گناهش چیکار کنه؟ مغفرت کنه. و در همینجا شو کردن؟ صف کشیدن. رسول الله صلی الله علیه و سلم امامتی کردن، نماز جنازه خوندن. در نماز جنازه 4 تکبیر گفتن. چند تکبیر؟ 4 تکبیر. باز هم حضرت جابر رضی الله تعالی عنه روایت است که امام مسلم رحمه الله روایت میکنن رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن مات عبد لله صالح، یکی از بنده های صالح الله سبحانه و تعالی وفات کرد و خستن صف کشیدن با همراه صحابه امام شدن و برای نجاشی نماز جنازه. من همین کوتاه مختصر معلومات درباره همین مسجد تاریخی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله. برای که رسول الله صلی الله علیه و سلم در زمان خودشون در اینجا نمازهای عید میخوندن، نمازهای استسقا میخوندن. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه در زمان خلافتشون در اینجا نمازهای عید خواندن ادامه دادن. برای همین چی نام گذاشته شد؟ مسجد ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه، مسجد علی رضی الله عنه. کسی کنه نمی‌بینم. مسجد حضرت علی رضی الله تعالی عنه، مسجد علی ابن ابی طالب رضی الله تعالی عنه، امکی بچه حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و چهارم خلیفه رسول الله صلی الله علیه و سلم. ما چخیلی که میبینیم این هم یکی از مسجدهای تاریخی است. برای چه مسجد علی رضی الله تعالی عنه میگن که علی ابن ابی طالب میگن؟ برای که علی رضی الله تعالی عنه در زمان خلافت خودشون نمازهای عید در همینجا ادا میکردن. فهمیدید؟ و مردم جماعت جمع کرده در همینجا چیکار میکردن؟ نمازهای عید ادا میکردن. الله سبحانه و تعالی زیارت عبادت ما و شما را درگاهش قبول گردونده. در همین زیارت های ما و شما چه اجر و مکافات ها، چه فضایل و فضیلت های که دینی و دنیایی که باشد برای محترمش برای ما و شما ارزانی بگردونه. الله عز و جل از این مکانهای بهترین و مانند طفلی نو از مادر تولد شده از گناه و خطا خالی و پاک شدگی حالت نه و وطن عزیز منازل اهل و عیله برگشتن و در هدایت بر دوامی در طاعت و عبادت الله سبحانه و تعالی ثابت قدم شده حیات بودن الله برامون آسان گردونه. آمین. و صلی اللهم تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و اصحابه اجمعین یا رب. الله